بود جانم فدایت مادری جان، فدای خوشندایت مادری جان. ببخشاید صفای زندگانی، و گوش دل صدایت مادری جان. منم شمع و توی پروانه من، شوم آب و ادایت مادری جان. مادر چراغ خاندان، خورشیدی تابان، چشمه خشک نشونده عمر انسان است. مهر او خورشید را ماند، اگر خورشید با نورهای خود تمام دنیا را نور بخشد. مادر با مهر خود قلب و جان ما انسانها را منور می کند. اشک او چشمه های پرجوش و خروش را ماند، که دشت و صحرا و کوه و مرغزاران را سبز و خرم می کند. خیالات مادر شیرین‌تر از همه شیرینی های روی جهان است و انتظاریش نگران برای فرزندان. این عالیه فرشته روی زندگی ما را روشن و منور می سازد. مهر و نوازش او قلب ما را به زندگی روشن می سازد و شیر مصطفایش به جان ما نیرو. از الله جانوازش درس زندگی می آموزیم و از نگاه مهربانش محبت به آلایش. به نورش گرچه این خورشید خاور، فرا گیرد جهان را سراسر. نمی گردد ولیکن آن برابر، به این پرقوتی با مهر مادر. فقط مادر به هر گرما و سرما، همیشه بر سر گهواره ما. نکرده میژه ته بنشسته شبها، بپرور او چو جان بگرفته در بر. وجودش چون به فرزند است پیوند، ورا خواند به خود جان و جگربند. اگر خار زند بر پای فرزند، دل مادر شود غمگین مقرر. برای فکر و یادی پر امیدش، برای حرمت موی سفیدش، به جان هم حرمت و عزت کنیدش. نباشد تا که چشمش هیچ گهتر. ای جان فدای فرزند، ای مهربانم آچه، پیوندی جانم آچه، ای قهرمانم آچه. شکری خدا که هستی چون سایه در سری من، مثلت کسی نباشد آرام جانم آچه. دستی مرا گرفتی حرفی بده نگفتی، تا خفتنم نخفتی ای دل ستانم آچه. تو دیدی عذاب قسمت از دست طفل گریان، آوازه ات برم من تا کهکشانم مادر. در دنیا هیچ تکیه‌گاه و مثل مادر استوار بودن نمیتواند. جانم فدایت مادر جان، تو زیباترین معجزه زندگی من هستی. دوست می‌دارم مادر جان. اگر از خشت طلا قصر سازی، وگر از سنگ خارا شهر سازی، نیابی در جهان یک ذره فیضه اگر مادر نباشد از تو راضی. اگر 100 روزه و ایمان داری، اگر چون ساله شاهان داری، قبولش نیست حج اکبری تو اگر مادر نباشد از تو راضی. اگر تو در زمانت شاه باشی و یا همچون مثال ماه باشی، نیابی حرمت در بین مردم اگر مادر نباشد از تو راضی. ایا مادر همیشه زنده باشی، همیشه با لب پرخنده باشی. اگر بینی که عمرت کم مانده است، بگیر از عمر من تا زنده باشی. نبینی روی غم ای مادر جان، از عمر من زیادتر زنده باشی. چون فرشته روی زمین هستی مادر جان. مادر ای نور سحرگاه من، قوت دل تکیه‌گاه من. با دعایت راه روشن می شود، به تو دنیا تار می شود. ای مادر ای مهر جاویدان، تو بهار قلب خستگان. نام تو شیرین‌تر از جان است، مهر تو بهترین مرمان است. ایا مادر تو باشی خار نمیشم،
هزار دردم رسد بیمار نمیشم. اگر باشی کنارم مادری جان، در این دنیا دیگر افگار نمیشم. گر نشینی نزد مادر درد و غم کمتر شود، گر بدانی قدر مادر خواهی ریزه شود. صد برگ سفید بوی معطر دارد، خوش دولت آن کسی که مادر دارد. خوشبخت ور هر آن که دارد پدر، خوش عمر کسی که هر دو در بر دارد. خوش روز مادرم، دلسوز مادرم، گنج یگانه ام، خورشید خاورم. فرزند تو بزرگ، فرزند تو کلان، مانند زندگی عمر تو جاودان. فرد ندیده ام مثل تو خاکسار، مرد ندیده ام مثل تو بردبار. خوش روز مادرم، دلسوز مادرم، نام بلند تو تا کهکشان برم. مادری جانم، شهرت و شانم، پاره جانم، نبض زمانم، فخر جهانم. مادری جانم، مادری جانم، اختر مایی، گوهر مایی، سرور مایی، یاور مایی. مادری جانم، مادری جانم، رمز بهاری، زیب دیاری، صلح شیاری، معجزه کاری. مادری جانم، مادری جانم. والا گوهرم مادر، تاجی بر سرم مادر. تو ریشه و من شوخم، جان و جگرم مادر. از چشمه مهر تو آب خورده و من رفتم، روزی که کلان گشتم در خدمت تو هستم. ای دانه من به تو، این شیرک خامی من، چون شمس روزانی همیشه در راهی. بمیرم بر همه حرف و صدایت، بگردم خاک مادر پیش پایت. نیابم سخن ای مادری جان، که آن ارزد به قدر ببهایت. مادر چه سخن زیبا و عزیز و دلنشین است. مادر فرزند را با عذاب و مشقت‌های زیاد به وایه می‌رساند. شب تا روز و روز تا بگاه در سر گوهره نشسته فرزند را نوازش می‌کند. مهر او خورشید را می‌ماند که به تمام عالم نور پاشد. مادر به مانند باغبان است، باغبانی ماهر و غمخوار فرزندان. مادر با یک دست گوهره و با دست دیگر سیاره را تکان می‌دهد. مادر چشمه جاودانی حیات است. تکیه در پهلوی مادر جان غنیمت بوده است. خواب در زانوی مادر جان غنیمت بوده است. دولت دیدار او بار میسر می شود. دولت دیدار او بسیار قیمت بوده است. هر گناه آید از فرزند مادر بخشدش، از همه دریا دلان مادر به همت بوده است. هست تا مادر سعادت می رسد بر آدم، هست تا مادر پسر شخصی به دولت بوده است. به مانند دل خود دل نیابی، چو حوله ای پدر منزل نیابی. نشینی با خیرتمندان دنیا، به مثل مادرت عاقل نیابی. گویند مرا چو زاد مادر، پستان به دهان گرفتن آموخت. شبها بر گهواره من، بیدار نشست و خفتن آموخت. یک حرف و دو حرف بر زبانم، الفاظ نهاد و گفتن آموخت. دستم بگرفت و پا به پا برد، تا شیوه راه رفتن آموخت. پس هستی من ز هستی اوست، تا هستم و هست دارمش دوست. خوشروز مادرم، دلسوز مادرم، گنجی یگانه هم، خورشیدی خواهرم.
فرزندی تو بزرگ، فرزندی تو کلان، مانندی زندگی عمری تو جاودان. فردی ندیدم مثل تو خاکسار، مردی ندیدم مثل تو پربار. خوشروز مادرم، دلسوز مادرم، نامی بلندی تو تا کهکشان برم. الله گوید مادرم گر برای خواهرم می شود به اختیار چشمانی همه خمار. از اللهش خواب آید یک خوابکی باب آید، شکر دارد اللهش عسل دارد اللهش. چون سرمانی به بالین می گوید خواب شیرین. الله مادرم را همه می دانند اینجا، هم بابام و هم گلناز هم خودم شب بدار. ای مادری من، ای مهربانم، نام خوشی تو ورد زبانم. مهری تو دائم در جسم و جانم. عیدت مبارک، عیدت مبارک. آغاز کنم به نام مادر، دلنامه احترام مادر. مادر به اصطلاح واژه‌ای می باشد که در تمام زبانهای جهان آهنگ نوازشکارانه دارد. مادر چه سخن شیرین و دلانگیز است. در بهاران عید مادر می شود، دیده و دلها منور می شود. حسن ناتکرار فصل نوبهار با نگاه زن برابر می شود. بنابراین بشریت به جامعه ارج می گذارد که مقام و منزلت زن را گرامی پاس دارد. خاک پایش سرمه ای چشمی سر است، از رضایش جنت پیشی در است. بحر حرمت لایق ما کیست کیست، مادر است و مادر است و مادر است. شیر پاکش لذت از کوثر است، از همه شیرین ها شیرین تر است. بعد حق چون رازق ما کیست کیست، مادر است و مادر است و مادر است. مادر چه سخنی زیباست که با شنیدنش دل سرشار سرور می گردد. وقتی که این کلمه را به زبان می گیرید، پیش نظرتان شخصی نمودار می شود که از چشمانش نور می بارد. مادر چقدر عزیز و مهربانه. مادر فرزند را با عذاب و مشقت‌های زیاد به وایه می رساند. او شب تا روز و روز تا بگاه در سر گهواره خورشید را می ماند که به تمام عالم نور می پاشد. مهر او صحرای مرغزاران را گلستان می کند. مادر به مانند باغبان است، باغبانی ماهر و غمخوار فرزندان. او به مانند چشمه است، چشمه حیات انسان. حیات انسان باشد در روی زمین به مادر وابسته است. ای جان فدای فرزند، ای مهربان نماچه، پیوند جان نماچه، ای قهرمان نماچه. شکر خدا که هستی چون سایه در سر من، مثلت کسی نباشد آرام جان نماچه. دستی مرا گرفتی حرفی بدی نگفتی، تا خفتنم نخفتی ای دلستان نماچه. دیدی عذاب قسمت از دست طفل گریان، آوازه ات برم من تا کهکشان نماچه. من حق خدمتت را هرگز ادا نسازم، بخشا مرا که امروز خود ناتوان نماچه. من یه هزین با مهربانی زودی فرزند کوچک خود، گر قدری تو ندانم نامهربان نماچه. من یه هزین را کردی عزیز دلها، غیری تو کس نباشد در این جهان نماچه.